سلام دوستان عزیز، به آشپزخانه من خوش اومدید. اشرف هستم. امروز با یه غذای بسیار سالم و در این حال خوشمزه در کنار شما هستم. غذا ماهی هستش در آون. مواد لازم برای این ماهی خوشمزه من 2 تا دسته کوچیک گیشنس گرفتم، پیازچه البته، یکم نعنای تازه دارم، میتونیم به جاش نعنای خشکم بزنیم. همینجور که میبینید اندازه یه قاشق غذاخوری شود خشک و جعفری خشک و ادویه ها به مقدار لازم. ادویه 7 ادویه هستش، 7 اسپایس، 7 اسپایس، زردچوبه، فلفل سیاه و قرمز، نمک، گردو، سیر، پیاز و رب آلوچه و رب انار که بعداً باید با آب یکم رقیقش کنیم و اضافه کنیم به سبزیمون. خب شما سبزیتون اصلا لازم نیست که خیلی خورد بکنید، چون به هر حال سرخ میشه این سبزی و یه ذره زیر دندونم بیاد بد نیست، خوشمزه است. ناگفته نمونه که اگر شود و جعفری تازه در دسترستون هست میتونید استفاده کنید، خوشمزه تره. پیازچه ها هم به همین ترتیبی که میبینین خورد میکنیم. همونجور که قبلا گفتم لازم نیست زیاد خورد بشه. من برای این ماهی پیاز رو خلال نسبتاً درشت خورد میکنم، ولی شما باید به ذائقه خودتون ببینید چجوری دوست دارید. بعد از اینکه پیازارم خورد کردیم دیگه مرحله پختن شروع میشه که باید پیازا رو سرخ کنیم. بعد از که یکم نیمه سرخ شدن سبزی رو اضافه میکنیم و ادویجات و رب و گردومون رو میزنیم بهش. شما میتونینم ریزتر خورد کنید. البته من سیرا رو تصمیم گرفتم با این چیز بکنم برای اینکه سیر رو خیلی ما درشت دوست نداریم. بازم شما هر جور که خودتون دوست دارید، یعنی خراب نمیشه رسیپی. اگرم بعضی دوست ندارن اصلا نمیزنن، ولی معمولا ماهی با سیر خیلی خوش عطرتر میشه. برای ما سیر بیشتر بهتر، خوشمزه. سیرامونم به این شکل در میان. من نمیگم این رسیپی شمالی جنوبی مربوط به جایی هستش، آمیخته ای از چند مدل ماهی که شمال یا جنوب درست میکنن. من تصمیم گرفتم اینجوری درستش کنم و ما اینجوری دوست داریم. بعضی ها میگن شاید مال شمال باشه، ما شاید مال جنوب باشه، چون تند میشه میگن مال جنوبه، چون سیر و گردو و رب انار داره میگن مال شماله. ولی من فکر میکنم هر کسی هر جوری دوست داره باید درست کنه و این جوریه که ما دوست داریم. روغنمون رو میذاریم گرم میشه، سیر و پیاز رو میریزیم که سرخ بشه.
اندازه یا قاشق چایخوری زردچوبه میزنیم، 2 قاشق سرخالی نمک، 1 قاشق 7 اسپایس. فلفل سیاه خیلی کم میزنیم چون فلفل قرمز هم باید بزنیم، باید یه ذره تند بشه. نمیخوایم سبزی بپزه، فقط میخوایم یه تفت بخوره. و اینجا گردوهامون هم یه کمی خورد میکنیم، قاطیش میکنیم. حالا همونطور که گفتم اینو یه ذره آب میریزیم توش، آب جوش، و همش میزنیم تا یکم رقیق شه. اگر بخوایم ترش‌تر بشه بیشتر میزنیم. ماهیمون هم با یه کوچولو ادویه و یه کمی روغن زیتون یه کوچولو ماساژش میدیم که اینا پخش بشه. در همین حد، اصلا روغن اضافی لازم نیست، اینطوری که مطمئن بشیم به همه جوش ادویه رسیده. و اینو میذاریم توی ظرف فرمون و فرمون هم 375 یا 400 گرم میکنید. اگر 400 گرم کنید 15 تا 20 دقیقه حاضر میشه. استارت. یه توصیه دیگه هم که میکنم اینه که ضخامت ماهیتون خیلی مهمه در زمانی که برای پخت لازم هستش. اگر ضخیم‌تر از این هستش قاعدتاً باید دمای فرتون بالاتر باشه و یا اینکه مدت زمان بیشتری رو داشته باشید براش. چون من برای خودم پیش اومد که یک مرتبه این ماهی ضخامت زیاد بود و با اینکه همه غذاهای دیگه هم حاضر بود و مهمانم داشتم تعداد زیاد، این ماهی سر منو بازی داد و زمان پختش خیلی خجالت داد دیگه. خلاصه حواستون باشه. این یه نکته بود که چون من پیش اومده و گفتم به شما عزیزان بگم که برای شما پیش نیاد. اینم حلقه حلقه میکنم برای اینکه آخر سر بذارمشون روی سبزی‌ها. بعد ماهی سلمان موقعی که میپزه خیلی روغن پس میده خودش. سبزی رو میریزم روی ماهی و سعی میکنم کامل کاورش کنم، بپوشونمش با این سبزیه. و اینا رو به این صورت میذاریم روش و روش رو دوباره با فویل کاور میکنیم. خب حالا که دما رسید به 375 ماهیمون رو میذاریم توی آون به مدت 20 یا 25 دقیقه. میبینید همونجوری که معلومه قشنگ پخته، آماده است برای سرو. امیدوارم که درست کنید، خوشتون بیاد. حالا میریم که تیستش کنیم.
خب اینم از ماهی ما آماده است. میتونید کنارش یا برنج بذارید که ما برنج میذاریم، ولی شما میتونید وجتبل بذارید، هر وجتبلی که خودتون دوست دارید و ترجیح میدید. فوق العاده است. حتما بهتون پیشنهاد میکنم درست کنید. مرسی که هستید.